توی این کانال قراره با همدیگه به صورت تخصصی بپردازیم به استراتژی ریاضیات و با یه جمع و تفریق خیلی ساده بتونیم به این صورت اعدادی رو روی بازار برای خودمون رسم بکنیم که در آینده بتونیم از همین اعداد و از همین نواحی که با این محاسبات به دست میاد نوسانات اسکلپی رو روی طلا و سایر نمادها به دست بیاریم. توی این ویدیو و ویدیوی اول میپردازیم به دست آوردن فرمول این نوع اعداد که با جمع و تفریق ساده نوسانات روزانه به دست میاد. تا آخر این ویدیو با من همراه باشید تا توی یه تایم خیلی مفید این سیستم و کلیاتش رو با هم دیگه آموزش ببینیم. من دارم بچه ها فعلا روی چارت طلا برای شما این سیستم رو تست میکنم. حالا شما بعد از آموزش و شخصی سازی خودتون میتونید روی مابقی نمادها هم از این سیستم استفاده بکنید، ولی بهترین برایندش روی نماد طلا هستش. برای به دست آوردن این نواحی ما ساعت باز شدن بازار رو باید بررسی کنیم، یعنی باید ببینیم بازار به صورت روزانه تو تایم 5 دقیقه چه ساعتی باز میشه. بعد از اون اوپن کندلی که توی اون ساعت بازار باز شده رو در نظر میگیریم. اون میشه مبدأ ما. حالا کندل چه صعودی باشه چه نزولی یه اوپنی داره. از اون اوپن تا ساعت 9 صبح به وقت چارت، ساعت بازار که بچه ها باز میشه، ببینید این پایین داره ساعت 1 و 5 دقیقه به وقت چارت رو نشون میده که به ساعت خودمون به وقت ایران میشه ساعت تقریبا 1 و نیم اینا. تا ساعت 9 صبح مجدد به وقت چارت، یعنی این پایین شما زمانی که این خط رو نشانگر رو میندازی ساعت 9 صبح رو نشون میده. در مجموع میشه هولوش، یعنی دقیقا 94 تا کندل رو ما میخوایم محاسبه کنیم. میایم چیکار میکنیم؟ میایم از مبدأ اوپن باز شدن اون کندلمون که ساعت 1 و 5 دقیقه تایم 5 دقیقه باز شده، در وهله اول بیشترین نوسان، در وهله دوم کمترین نوسان رو ما به دست میاریم و بعد روی این عددها یه سری جمع و تفریقا انجام میدیم. در وهله اول میبینیم که اون لحظه باز شدن تا ساعت 9 که این خط سفید هستش من اینجا میندازم، ببینید بیارم دقیقاً احساس میکنیم ما اینجا لایو بازار، یعنی از اینجا به بعد دیگه هیچ چیزی رو، هیچ کندلی رو نداریم. از همونجا میبینیم که بازار به سمت صعود بیشتر حرکت کرده یا به سمت نزول، یعنی حرکت بیشتر ما اینجا به سمت نزول هستش. مهم نیست که به کدوم سمت رفته، مهم اینه که ما در وهله اول بیشترین حرکت رو به دست میاریم. بیشترین حرکت به سمت نزول بوده و عددش تقریبا میتونیم بگیم 120 پیپ هست. فرمولش به این صورت میشه که بیشترین عدد رو تقسیم بر 2 میکنیم، یعنی این 120 میشه 60. میایم از همون مبدأ، ببینید من این مبدأ رو بچه‌ها که میگیرم دیگه ولش نمیکنم، همه چی از همین مبدأ محاسبه میشه که یه قیمتی داره. شما میتونی اینجا رو برای خودت یه خطی بذاری به این صورت. حالا من این خطشم رنگش رو عوض میکنم، سفید دیگه، اون حالا قرمز رو پاک میکنم. اینجا میشه مبدأ ما، بیشترین حرکتش 120 تقسیم بر 2. ببینید من اینجا یه خطی گذاشتم روی 60، میبینید خطا رو مجدد پاک میکنم. خب همه این نشان ها دوباره پاک شد. 120 تقسیم بر 2 میشه 60. یه خط میام دقیقاً روی اون 60 پیپ میندازم به این صورت. این میشه خط اول من. دیگه اون خط مرکز باز دوباره پاک شد دیگه، اینجا دوباره خطا رو میذاریم. مجدد از همونجا گفتیم 120 تقسیم بر 2، یه خط روی 60 پیپ به سمت پایین، یه خط هم روی 60 پیپ به سمت بالا، چون هم بالا هم پایین باید 2 تا عدد به دست بیاد که بتونیم ازش به عنوان ناحیه زونی استفاده بکنیم. یه 60 پیپ هم میندازیم اینجا. ببینید هنوز ما لایو بازار رو دیگه نمیبینیم، فعلا داریم خطامون رو میندازیم. این از این حرکت بزرگ رو کاراشو کردیم. میریم سراغ حرکت کوچیک، چون حرکت بزرگ به سمت سل بود، به سمت پایین بود، به سمت نزول. از مبدأ حرکت کوچیک به سمت بالا، حرکت بزرگ پایین، حرکت کوچیک بالا که میشه تقریبا 55 پیپ. اینو به علاوه حرکت بزرگ میکنیم، اوکی، که مجموعش میشه 120 و
55 میشه 175. حالا ما میگیم 180. یه کوچولو بالا پایین ایرادی نداره. میخوایم رون کنیم که سریعتر آموزش رو بدیم بره. و مجموع این دوتا یعنی 180 رو دوباره تقسیم بر 2 میکنیم، میشه 90 پیپ. میایم مجدد از همونجا، از همون مبدأ دوباره یه 90 پیپ دیگه میریم بالا و پایین، مجدد یه خط دیگه میذاریم. شاید در وهله اولی مقدار بچا سخت باشه براتون، ولی یکی دو بار که همین تیکر رو ببینید کامل دستتون میاد. به چه صورته؟ پس عدد بزرگ در وهله دوم، عدد کوچیک به علاوه عدد بزرگ شد، تقسیم بر 2 شد و دوباره اون اعداد گذاشته شد 90، یکم میاد پایین‌تر و اینم 90. خب حالا ما بچه‌ها به این صورت دو تا ناحیه زون مانند داریم که فقط بچه‌ها اون روزایی میتونیم ترید بکنیم با این سیستم، با این روش، که به این صورت هم از مبدأ حرکت به سمت بالا داشته باشیم، هم از مبدأ حرکت به سمت پایین، تا بتونیم این اعداد رو به دست بیاریم و ناحیه زونیمون رو رسم کنیم. و حالا در آینده میتونیم خیلی راحت توی این نواحی زونی اوردرهای خودمون رو بکاریم، از این ناحیه زونی که ترید میکنیم تا وسط یا ناحیه بالا تیپی بگیریم، یا اگر ناحیه بالا رو ترید میکنیم از وسط تا این ناحیه پایین رو تیپی بگیریم. دقت کنید که توی خود همین گذشته بازار یا زمانی که شما میخواین ترید کنید، مثلا اینجا برخورد انجام شده روی این ساعت، یعنی از ساعت 9 شما صبر کردی یه برخورد به سمت پایین داشتی، یه برخورد به سمت بالا. حالا ما اول به سمت برخورد بالاشو بررسی میکنیم. قبل از اون بچه‌ها این ناحیه نباید شکسته شده باشه. حالا اگر هانت شده باشه یه کوچولو ایرادی نداره، ولی نباید کامل دیگه اینجوری شکسته شده باشه بره بالا حالا بعد بیاد برگرده. این به این شکل نباشه. متوجه ببینید اینجا مثلا شکسته نشده، هر دوتا اون ناحیه حالا خودشون رو حفظ کردن و قیمت رو به سمت بالا کشوندن. ممکن بود این بیاد پایین، ممکن بعد بیاد بره بالا، ولی ببینید هر دوی این نواحی قبل از این که ما بخوایم تریدی باز بکنیم، یا اینجا ترید باز میکردیم به صورت بای، درسته، یا اینجا به صورت سل. قبلش اینا دست نخورده بودن یه جورایی و بعد میتونیم حالا تریدمون رو باز کنیم. این یک نکته اساسی بود که حتما باید رعایت بشه. این کلیات کار بود. به همین راحت بچه‌ها شما میتونی بیای نواحی رو به دست بیاری، اون اعداد زونی رو رسم بکنی و در ادامه منتظر باشی که برخوردها انجام بشه و روی این نواحی تریدت رو انجام بدی. داخل پرانتز این سبک سیستم و این نوع تحلیل بچه‌ها اولین بار توسط خود بنده داخل اینترنت حالا با یک کانال دیگه گذاشته شده و بعد از اون یه سری افراد، حالا از جمله میگم چون بهش گفتم رعایت نکرد، آکادمی کثیری اومده کپی کرده و به اسم خودش گذاشته و حالا دوره خصوصی و چه میدونم از اینجور داستانا، در صورتی که حالا درست هم بچه‌ها نمیتونن اینو یاد بگیرن. یعنی همون کپی کردنی هم که انجام میدن نمیتونن خوب همون کپی رو به بقیه انتقال بدن. برای همین فقط استراتژی ریاضیات و تخصصی از این کانال یا از کانال اول بنده میتونید دنبال بکنید که دارم تخصصی دیگه توی این کانال تمام نکاتش رو آموزش میدم. این ویدیوی اول بود، منتظر باشید ویدیوهای بعدی و یه اندیکاتور فوق العاده که با همین سیستم طراحی شده، حالا با یه سری تغییرات هم بعداً اضافه میشه که میتونید باهاش کارتون رو انجام بدید. اگر از ویدیو خوشتون اومد حتما لایکش کنید، کانال رو سابسکرایب داشته باشید حتما تا در ادامه کار مابقی آموزش ها رو براتون بذارم. ممنون از همراهیتون.